به نام حق و به یاد شهدا امروز یک شنبه 26 قوس 1396 دلنده 18 گرل 389 کال مطابق 17 دسامبر 2017 دسامبر 2017 بچه های کمپانی راکی هاندا از کالیفرنیای آمریکا از طریق آقای عمر اجازی کمک ارسال کرده بودن، پیسه جمع کرده بودن، کمک‌هایشان ما شروع کردیم. امروز به این هموطنان ما حالات بسیار کم دارد، پول یک خروار چوب رو من کمک میکنم تا حداقل فامیل گرم باشد. بچه های کمپانی راک هاندا از کالیفرنیا 2864 دلار روان کرده بودن که با افغانی وقتی تبدیل کنیم اما بالاترین نرخ که بگیریم 68.90 1,97,616 افغانی می شود و ما 2 لگ حساب میکنیم. یک چیزی من از پول خود اضافه میکنم. امروز با اینها 8,000 افغانی کمک میکنم که خرار چوب بگیرد. کمک هایشان شروع کردیم، بقیهشان هم به تدریج به دیگران کمک میکنیم. هموطن عزیز تصور کنید که شما 3 ماه زمستان یا 2 ماه زمستان یک فامیل غریب و بیچاره و فقیر و خانهشان گرم میکنید. زن، مرد، طفل، پیر، جوان در یک خانه گرم چای با نان خشک بخورن، در هوای گرم بخورن، شاید یک لذت داشته باشن. اما اگر پلاو بخورن از سرما بلرزن هیچ گونه لذت ندارن. هموطنان عزیز شاید ما درک نکنیم که سرما یعنی چیست، به خاطر که شاید هیچ وقت لمس نکرده باشیم، ندیده باشیم. شما برای امتحان خود را 1 ساعت در یک هوای سرد نگاه کنید و سرما بلرزید، بعد میفهمید که واقعا چی درد هولناک است. بعضی هموطنان به من میگویند که بشر دوست خانه ما اولاد شدن، دختر شده، بچه شده، 4 ماه هست، 5 ماه هست، 6 ماه هست و این طفل نازنین و این پوست نازکش از سرما میلرزه و اون نمیفهمه که پدرم غریب است، پولی خریدن چوب یا زغال چوب برای صندلی را نداره. اگر ما بتانیم خانه 10 افغانه 1 افغانه گرم کنیم، اگر از 26 میلیون نمیتوانیم، این بزرگترین ثواب است. هر کس به اندازه توان خود مسئول است. فکر میکنم که این جوانان کالیفرنیا، افغانایی که از این کشور بسیار دور، از 10,000 کیلومتر دور، جوانایی که در آنجا هر چیز است برایشان مهیا هستند، باز در فکر مردم خود، در فکر کشور خود، در فکر ولوس خود، در فکر قوم خود هستند، این نشانه انسانیتشان است. چگوارا یک کلمه بسیار خوب گفته است. چگوارا میگوید که برای تشخیص زنده یا مرده بودن یک انسان شرفش نگاه کنید، نه نفسش. راستی هم وقتی که انسان وجدان نداشته باشد، شرافت نداشته باشد، در درد و رنج انسانهای دیگر شریک نباشد، زنده بودن این افراد زیر سوال است. گران هوادوالو، دی راک هاندا دی کالیفرنیا دی کمپانینا افغانان 2830 دلار لیجلی دی چې په افغاني تبدیل کو 1,90,716 افغاني کیږي. نور پیسې اضافه کوم چې 2 لک افغاني شي. که موږ کولی شو چې یو کور په توده هوا کې وساتو، د ما په نظر دا ډېر غټ ثواب دی. که موږ نشو کولی چې د 6 میلیون افغانانو دپاره لرګی واخلو، د یو کور دپاره چې کولی شو واخلو، دا هم غټ ثواب دی. ګرانو هیوادوالو، تاسې تصور وکړئ چې ښځه، نارینه، ماشومان و سپین ږیرو په یو سړه خانه ناست وي. که پلو چلو هم وخوري هیڅ خوند نه ورکوي، اما که چای او ترخه چای وي او دوی په یو توده هوا کې دا چای او وچ ډوډۍ وخوري، دا د ما په نظر یو خوند لري. ګرانو هیوادوالو، هر یو د خپل وس مسؤل. ځینو هیوادوالو ماته وایي چې د دوی نوم په ویډیو کې واخلو، ځکه چې دوی پیسې ټول کړي دي او باید نورو ته ثابت کړي چې دا پیسې رسیدلې دي او مستحق خلکو ته پرته له ژبني، سیمهیز، مذهبي، دیني، ملیتي او نور تعصبونه ویشل شوي دي. ځینو نور افغانانو ماته وایي بشردوست صاحب لازم نه دی چې په ویډیو کې د موږ نوم واخلي، یوازې چې موږ ته اطمینان ورکوي چې پیسې رسیدلې دي او د مرسته کوونکو په لیست کې د موږ نوم خپره کیږي، دا کافی ده. هموطنان عزیز، بعضی هموطنان ما که پول جمع میکنند برای من اصرار میکنند نامشان در ویدیو گرفته میشود، به خاطر که به دیگران باید حساب بدهند.
بعضی هموطنان ما به نام من پول جمع میکنن، ممکن است که برای من نرسد. هیچ نماینده خاصی من ندارم. هر کسی که پول جمع میکند به نام من تعقیب کنید که با ما میرسد یا نمیرسد. در فیسبوک ما بروید، هر دو ما لیست کمک کنندگان منتشر میشود. هموطنان عزیز، این بزرگترین ثواب است که ما در این سرمای کابل بتوانیم یک فامیل خانهشان گرمگاه کنیم. من به هر کدام اینا 8000 افغانی کمک میکنم، بقیه‌اش به هموطنان دیگری ما که مانده برایشان کمک میکنم. 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000. خارجان کمک از من نیست، پیسه ای بچه‌های افغان است که از کالیفرنیا روان کرده، اونها رو دعا کنید. 1000 خارجان، 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000. یا خروان درگه پیسه دیجا میده پاره کیجی پولی یک خورچو برای زمستان میشه. 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000. 1000 خارجان، 2000 3000 4000 5000 6000 7000 هم 8000. این هموطن ما معلول است، از پای مشکل داره، از دست مشکل داره، بیکار است، از هر دو پای غریب هستند. 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000. این هم 8000. یک نفر، دو نفر، سه نفر، چهار نفر، پنج نفر. یک نفر، دو نفر، سه نفر، چهار نفر، پنج نفر. با 5 هموطن ما 8000 افغانی کمک کردیم. 40000 افغانی می شود. 15 هیوادوال و هر یو سره 8000 افغانی مرسته و شد چی سلویش سر افغانی کشی. بعضی وقتا در فیسبوک ما بعضی هموطنان ما میگویند که افرادی که شما کمک کردید آنها غریب نیستند، فقیر نیستند، مستحق نیستند. مثلا یک هموطن ما از نیوزیلند یا از یک کشورهای اروپایی نوشته بود که با افرادی که شما کمک کردین 80%ش آنها غریب نبودند. من نمیدانم این هموطن ما علم غیب دارد، این هموطن ما از کجا میفهمد از یک کشور اروپایی که در کابل افراد مستحق نبودند. هموطنان ما طرف لباسشان نبینید، بعضی هموطنان ما غریب هستند اما لباسشان پاک هستند، لباسشان درست هستند. زین هوادوال و دی اروپا قضاوت کوي چې زین هوادوالش ته مرسته کړي اتیا پسلو هغوی مستحق نه وو، هغوی بې وزلو نه وو. هوادوالو منطق هم شده، عقل هم شده، ته خو علم غیب نه لري. د اروپا نه څنګه پوهېږي په کابل د خلکو چې ما مرستې کړي دي بې وزلو خلکو نه وو. تاسې یوازې ظاهر مه ګورئ، د هغه کالۍ مه ګورئ. این هموطن ما پیاده است و این لباس‌های نظامی که پوشیده لباس‌های کهنه است، از کسی دیگه است که خودش پوشیده و بسیار غریب هستند. به این هموطن من 8000 افغانی کمک میکنه. والا باشر دوست میتونه آدم است، در آدم است قاطع کیلو کیا خودت داره فادم کلی خاک فروش بود. صبر کن جان، صدایت میاد. 1000 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000. 5 نفر در اینجا کمک کردیم. 8000 که 40000 افغانی شد و این هم تازه آمد که 8000 به کمک کردم که 48000 افغانی شد. په مجموع کنن 8000 افغانی مرسته شد. به وزرو خلق کده دش نظامی نیستند، در دفتر ملکی پیاده هستند، وضعشان بسیار خراب هستند، متاسفانه مریض دارند، خانه کرایی زندگی میکنند. لباس نظامی را به خاطر که گرم کسی داده پوشیدن.